سلام، وقتتون بخیر. امروز اومدم تا با این حوضچه های جذاب یه فیلمی بگیریم و بعد که سیلیکون ریزی کردیم عکس و فیلم میگیرم و میذارم توی کانال اینستا و دوست دارم بهم کامنت بذارین و بگین شما چه تجربیاتی کسب میکنی. من میخوام یه چیزی رو بگم، هنوز خودم تجربهش نکردم ولی دوست دارم اطلاع بدم، شما نظر بدین و با هم تجربهش کنیم ببینیم چی میشه و بعد خروجی کارا ببینیم باید چیکار کنیم، آیا خوب میشه. ببینید من اومدم به جای اینکه این حوضچه ها رو بزنم که خیلی وقت گیره، اومدم خیلی فکر کردم که یهو چشم به این قوطیای پنیر خورد، اومدم و از اینا استفاده کردم و یه چند تایی از بیسای کارم برای اینکه راحت بشه از اینا استفاده کردم و به عنوان حوضچه استفاده کردم، روی مقوا جایگذاری کردم و بعد مثل پازل اینا رو گذاشتم و چسبوندم. یکی این کار کردم، یکی هم این قسمت کار، یه دونه نینی خوشگل جذاب گذاشتم این وسط، دورش یه حوضچه کشیدم و دیگه به جای مقوا از این استفاده کردم که ببینیم حالا زیر اگه مقوا نباشه بهتره، رو اگه مقوا نباشه بهتره و چه عکس العملی نشون میده. من اومدم از این قوطی ها استفاده کردم، مثلا حتی همین یه نمونه این مدل رو برداشتم چیدم ظرف یه بار مصرفم و کاملا بیس کارم رو کوچولو کردم که این ماشین جذاب کوچولو توش جا بشه و کمتر سیلیکون ببره. حالا دوست دارم شما هم نظر بدین، به هم بگین که آیا این کار سیلیکون بیشتر میبره کمتر میبره. دوستان نظر بدین دیگه دوستان، حالا نظر متفاوته، تجربیات متفاوته، لطف کنین به هم کامنت بذارین و به هم بگین. خیلی دوست دارم نظراتتون رو بدونم. موفق باشین. خدافظ.